پنس قلب الگوه و انتقال پنس یکی از اصلی ترین مباحث پایه در خیاطی به حساب میاد. توی این آموزش یاد میگیری چطور پنس رو به شکل‌های مختلف جابجا کنی و ازش برای طراحی مدل‌های متنوع استفاده کنین. اگر میخواین نازک دوز رو به صورت حرفه‌ای یاد بگیرین، این مبحث یکی از مهمترین قدم هاست. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن مبحث پرچالش انتقال پنس ها تا انتها همراه من باشید. مبحث انتقال پنس ها یکی از مباحث اساسی و پایه خیاطیه که شما به واسطه انتقال پنس ها میتونید مدل سازی انواع لباس ها رو انجام بدید. اگر بخوام انتقال پنس رو توی یک جمله براتون تعریف کنم، شما هر جا روی لباستون چین، پیلی و یا برشی دیدین، بدونین اونها به واسطه انتقال پنس ایجاد شده. یعنی شما به کمک انتقال پنس ها به جاهای مختلف لباس میتونید توی اون محل ها چین، پیلی و یا برش ایجاد بکنید. نکته رو که باید بهش توجه کنید اینه که انتقال پنس ها یک مبحث بسیار مفصله و با یک مدل، 10 مدل و یا حتی 20 مدل شما نمیتونین تمام انتقال پنس ها رو آموزش ببینین. توی این آموزش من سعی میکنم کلیتی از انتقال پنس ها رو به شما آموزش بدم، مدل های ساده، متوسط و پیچیده انتقال پنس رو بهتون یاد بدم که یک ذهنیتی از انتقال پنس برای شما ایجاد بشه و بعد با تکرار و تمرین و مرور نکاتی که توی این مبحث بهتون آموزش میدم بتونید سایر مدل ها رو مدل سازی کنید و یا حتی مدل های جدید رو خودتون خلق کنید. برای انتقال پنس ها شما میتونید پنس کنفور و یا پنس سینه‌تون رو به تمام قسمت های لباس بسته به مدلی که میخواین منتقل بکنید که سعی میکنم جاهای مختلف رو امروز بهتون نمایش بدم و آموزش بدم. ببینید شما میتونید پنستون رو وصل بکنید به مرکز حلقه گردن به این صورت. ببینید خط میشه به نوک سینه. شما اگر نوک سینه رو یک دایره در نظر بگیرید، یک دایره 360 درجه، 360 نقطه میتونید برای انتقال داشته باشید که به تمام این نقاط برسن به نوک سینه. میتونید وصل بکنید به گوشه سرشانه، میتونید وصل بکنید به وسط سرشانه، وصل بکنید به انتهای سرشانه، به وسط حلقه آستین یا حتی بالاتر و پایینتر، به قسمت انتهای کف حلقه. به تمام این نقاط شما میتونید بسته به مدلتون انتقال پنس داشته باشید. به زیر، به قسمت پهلو که در واقع میشه همین پنس کنفورتون، به مابین این خط کنفور تا خط کمرتون، به انتهای خط کمر، به وسط خط کمر، به این قسمت که در واقع میشه این ساسون ها هم یک مدل انتقال پنس هستن. اینجا به وسط، حالا لزوما وسط ممکنه نباشه، بسته به مدلتون جاهای مختلف میتونه باشه. گفتم 360 حالت شما میتونید انتقال پنس داشته باشید چون این دایره اینجا 360 درجه است. به این قسمت، به مرکز جلوی لباس که در واقع خط راهنما میشه، به پایینتر، به بالاتر و حتی این قسمت. پس شما حالتهای مختلف انتقال پنس رو میتونید داشته باشید. به یه نکته توجه کنید که انتقال پنس از خط کمر به بالا اتفاق میفته. یعنی شما زمانی که میخواین انتقال پنس بدین باید الگوتون رو از محل خط کمر جدا بکنید و انتقال پنستون رو انجام بدین. یعنی تکه بالا از تکه پایین جدا میشه و تکه پایین وقتی که جدا شد اینجا یک پنس داره. این پنس یا دوخته میشه یا روی الگو بسته میشه یا اینکه اصلا تا پایین ادامه دار میشه و به صورت عوضمان پایین لباستون قرار میگیره. بحث ما فعلا قسمت پایین لباس نیست، صحبت ما قسمت بالای لباسه. خب من الان میخوام یک انتقال پنس داشته باشم مثل این مدل. به این مدل توجه کنید. ببینید اینجا برش داریم و این قسمت شما یک پنس میبینید. این برش و این پنس به من نشون میده که یک اتفاقی روی لباس به اسم انتقال پنس افتاده. خب برای اینکه بتونم این مدل رو مدل سازی بکنم، من الگو رو از قسمت کمر به پایین حذف کردم که بتونم توی قسمت بالا انتقال پنسم رو انجام بدم. یه تحلیل با هم دیگه روی این الگو داشته باشیم، روی این مدل داشته باشیم. به برش ها توجه کنید. ببینید من توی
الگوی قبلی بهتون گفتم تمام انتقال پنس ها باید از مرکز سینه بگذره. ببینید اینجا این برش ما از مرکز سینه عبور نکرده، ولی من اینجا یک پنس دارم که این پنس از مرکز سینه عبور کرده. این برش ها به خودی خودشون انتقال پنس نیستن، ولی این ساسونی که اینجا هست و این پنسی که اینجا هست به من نشون میده که پشت این برش یک انتقال پنسی اتفاق افتاده. پس اشتباه نگیرید صحبت من رو گفتم اگر برشی توی لباس دیدین به معنی انتقال پنسه. برشی که از مرکز سینه بگذره. ببینیم ما مثلا برش فیانگو رو داریم، برش فیانگو از مرکز سینه میگذره. این برشیه که یا برش عصایی که از مرکز سینه میگذره. اینها برش هایی هستن که انتقال پنس حساب میشن. برش سرشانه انتقال پنس حساب میشه. پس برش هایی که از مرکز سینه عبور میکنن انتقال پنس به حساب میان، ولی بعضی از برش ها هستن که از مرکز سینه عبور نمیکنن. شما اگر این ساسون رو نداشتین اینجا یک برش نمایشی داشتین که قطعا اینجا یک پنس دیگه بالا به واسطه اینکه الگو پنسدار باشه یا نباشه ممکنه روی لباستون دیده بشه. پس توجه کنید که برش از کدوم قسمت عبور میکنه. خب توی این مدل از قسمت وسط حلقه آستین یک خط میکشم به خط مرکز جلو. ببینید الان این خط روی خط مرکز جلو، از وسط آستینم حلقه آستینم یک خط میکشم به مرکز جلوی آستین. حالا اینکه چقدر بالا باشه چقدر پایین باشه بستگی داره به مدلتون و زاویه هفتی که این قسمت داره. به این صورت حالا از مرکز پنسم وصل میکنم به این خط اوریبی که کشیدم. حالا باید این پنس رو ببندم، این رو هم ببندم و این خط رو هم قیچی بکنم تا این پنس ها منتقل بشه به این قسمت. این تکه هم باید جدا کنم. حالا این پنس پایینی رو اول میبندم. بعد این پنس کنفور رو میبندم. ببینید به این صورت پنس بسته میشه. وقتی که پنس بسته شد شما اینجا یک فضایی زیر لباستون ایجاد میشه. این فضا رو به صورت پنس میدوزین و به این حالت وقتی که دوخته شد این دو تکه به هم دیگه دوخته میشن و همچین حالتی اینجا ایجاد میشه. مدل بعدی به این صورت هست. ببینید اینجا یک برش داریم که فرم برش عصایی رو داره و اینجا یک پنس میبینیم. من این الگو رو برمیگردونم به حالت قبل خودش. ببینید اینجا من یک برش عصایی دارم که از مرکز سینه رد نشده. یه همچین برشی دارم. حالا من اگر این برش عصایی رو پنسش رو بخوام ببندم، خب ببینید چه اتفاقی میفته. وقتی من این پنس رو بستم، وقتی که این پنس اینجا رو بستم، این برش باعث نشد که این پف و بقیه لباس من گرفته نشه. توی این مدل میگه از این قسمت ما یک پنس داریم به مرکز سینه، پس از اینجا یک خط وصل میکنم به مرکز سینه، همون ادامه پنسم رو، این برشم رو قیچی میکنم و این ادامه پنسم رو هم که به مرکز سینه داشتم قیچی میکنم. ببینید به واسطه برشی که دادم این پنسی که اینجا ایجاد کردم انتقال پنس دادم. در نهایت وقتی که این پنس رو دوختم این برشم دوختم، این برش و این پس جلوی لباس مشخص میشه. یه مدل دیگه هم داریم به این صورت که برعکس مدل قبلیه. تو مدل قبل ما اومدیم از حلقه آستین به مرکز وسط جلوی لباس وصل کردیم. اینجا میایم از وسط حلقه آستین به این گوشه پایین وصل میکنیم. همون کاری که توی مرحله اول انجام دادم اینجا هم انجام میدم. فقط این خطی که دارم میکشم از مرکز سینه نباید بگذره. ببینید به این صورت. و مجدد همون کارهایی رو که برای روش اول یعنی برای این مدل انجام دادم برای این مدل هم انجام میدم. خب حالا گاهی وقتا ممکنه که
این انتقال پنس شما به حلقه گردن باشه. توی این مدل توی حلقه گردن چین یا پیلی میبینیم. این نشون میده که انتقال پنس ها به گردن منتقل شده. اگر بخوام نمونه واقعیش رو بهتون نشون بدم، این مدل شومیز هایی که در قسمت حلقه گردن چین وجود داره، میتونه چین باشه، میتونه هم به صورت پیلی دوخت بشه. خب برای این کار شما میایین از مرکز سینه وصل میکنید به گردن به تعداد چین ها، حالا به تعداد پیلی ها. اگر چین باشه که این رو شما به 3 قسمت تقسیم میکنین، اگر هم که پیلی باشه به تعداد پیلی ها این قسمت گردن رو تقسیم میکنید. مثلا نگاه میکنید ببینید که در قسمت گردن چه مقدار پیلی هست، یا اگر که مثلا میخواین چین بدین چین های خیلی زیادی داره یا چین های کمی داره. خب من میام گردن رو به 3 قسمت تقسیم میکنم، وصل میکنم به نوک سینه. حالا باید هم پنس زیر سینه رو ببندم، هم پنس کنفور رو ببندم و منتقلش بکنم و اینها رو هم برش بزنم و منتقلش کنم این فضا رو به بین این برش ها. این خط رو برش میزنم، اینو هم از مرکز سینه برش میزنم، این دوتا رو هم برش میزنم. خب حالا این پنس زیر سینه رو میبندم اول، حالا پنس کنفور رو میبندم، اینجا اتصالش از مرکز سینه نباید قطع بشه. خب حالا یه تیکه کاغذ زیر این قسمت میچسبونم و فضای پنس ها رو بین پنس ها رو تنظیم میکنم. ببینید وقتی که کاغذ میذارم و میخوام اینجا رو عوضمان بدم باید به میزان مساوی عوضمان بدم. شما ممکنه این عوضمان هاتون 3 تا باشه، 4 تا باشه، بستگی به مدلتون، مقدار چینی که میخواید بدید و یا تعداد پیلی هاتون. گفتم میتونه این مقدار بیشتر باشه. الان من این 2 تا قسمت رو، قانون اینه که توی عوضمان دادن و توی انتقال پنس ها میزان عوضمانی که میدیم همیشه یکسان باشه. به این ترتیب به قسمت حلقه لباس عوضمان داده شد. حالا اگر بخواین که این عوضمان ها رو به صورت چین بدوزید، برای آرایش کردنش از این انتهای گوشه گردن به صورت یک هلال مستقیم و صاف وصل میکنید به این قسمت. از این قسمت صرف نظر میشه. اما اگر بخواد به صورت پیلی باشه، پیلی ها رو در جهتی که قصد دارین روی لباستون به همون جهت پیلی ها بخوابه تا میزنین. الان من میخوام پیلی ها رو به سمت مرکز جلو بخوابونم. پیلی رو به این سمت میخوابونم، موقتاً چسب میزنم. این یکی پیلی رو هم میخوابونم و موقتاً میچسبونم. خب حالا حلقه گردن رو اضافاتش رو قیچی میکنم. و به این صورت بعداً پیلی رو باز میکنم. ببینید بالای پیلی ها بعد از اینکه برشم رو زدم به این صورت در میاد. این نکته خیلی مهمیه که همینجوری مستقیم برش نزنید اگر میخواین پیلی دوخته بکنید، چون بعد فضا از بالا کم میارین و موقع دوختتون با مشکل روبرو میشین. توی آموزش های بعدی یک مدل شومیز بهتون آموزش میدم که این مدل انتقال پنس رو در قسمت حلقه گردن داره که با دوخت واقعی انتقال پنس ها هم بیشتر آشنا بشین. مدل بعدی انتقال پنس زمانیه که انتقال پنستون به نزدیکای شانه منتهی میشه. ببینید این خطوط میتونن به صورت چین یا به صورت پیلی دوخته بشن که قبلا توی مدل دوخت شومیزی که بهتون آموزش دادم، لینک اون آموزش رو پایین براتون قرار میدم، یک مدل انتقال پنس رو تقریبا شبیه این مدل بهتون آموزش داده بودم. خب برای اینکه این مدل رو داشته باشین شما از انتهای سرشانه به اندازه 3 الی 4 سانتی متر پایین میاید و یک خط صاف میکشید. این خط صاف رو میایم به تعداد مساوی تقسیم میکنیم. اگر پیلی هست به تعداد پیلی ها، اگر هم که چین داره بسته به میزان چینتون. اگر میخواین چین ها نقطه ای در یک قسمت باشن، به 2 قسمت تقسیم میکنیم، یعنی یه دونه خط اینجا داریم و عوضمان میدیم.
اگر میخوایم چین ها در سرتاسر طول این قسمت پخش باشن که مثلا این رو به 4 یا 5 قسمت تقسیم میکنیم، قسمت های مساوی، و همه این قسمت ها رو وصل میکنیم به مرکز سینه. حالا باید این پنس رو ببندم، این پنس رو هم ببندم و این زله ها رو هم برش بزنم. خط بالایی رو هم باید برش بزنم. خب این قسمت بالا که جدا شد، میریم سراغ قسمت پایین. سعی کنین اتصالتون از این مرکز سینه قطع نشه. حالا چون من با کاتر استفاده میکنم اتصالا قطع میشه. خب اول اینکه پنس زیر سینه رو میبندم، بعد پنس کنفورم رو میبندم. بعد از اینکه پنس ها رو بستم، زیر این تکه کاغذ چسبوندم و فاصله که ایجاد شده بود و به طور مساوی بین این فاصله ها تقسیم کردم. حالا اگر خواستین که این فاصله ها رو به صورت پیلی داشته باشین، مثل مرحله قبل، اول فاصله پیلی ها رو تا میزنید و بعد اضافاتش رو قیچی میکنید. اگر هم خواستید که به صورت چین باشه که فقط اینها رو با یه هلال ملایم به همدیگه وصل میکنید و اضافاتش رو دور ریز میکنید. به این صورت که در اومد، اگر خواستین که چین باشه، تمام این مسیر رو چین سوزنی میکنید و بعد در نهایت کنترل میکنید که این قسمت ها با تکه بالایی برابر باشه و این دو تکه رو به همدیگه دوخت میزنید. انتقال پنس بعدی که میخوام بهتون آموزش بدم، این مدل انتقال پنسه که 2 تا خط مورب به این صورت، به صورت ساسون روی لباس شما میبینید که این ساسون ها نزدیک های خط مرکز سینه هستن. هیچ برش دیگه ای روی لباس دیده نمیشه که از مرکز سینه عبور بکنه و شما بدونید به واسطه اون برش ها این پنس ها رو ما تونستیم اینجا ایجاد بکنیم. کاری که میکنیم اینه که من میام اینجا روی الگو که از کمر به بالا دارم، این طول پنس ها رو یک مقدار کم میکنم. همونطور که میبینید اینجا انتهای پنس ها روی مرکز سینه نیستن، یک مقدار کم داخلتر و کوتاهتر هستن. میام اندازه 3 سانتی متر این پنس ها رو کوتاهتر میکنم. 3 سانتی متر از نوک سینه میام داخل و وصل میکنم به سر پنس ها. پنس اول 3 سانتی متر کوتاه شد. پنس دوم، پنس زیر سینه رو هم 3 سانت کوتاه میکنم. از این بالا 3 سانتی متر میام پایین و وصلش میکنم به انتهای پهنای پنسم. پنس زیر سینم هم 3 سانت کوتاه شد. حالا ببینید از روی خط کمر، اینجا اگر من یه خط بکشم، این طراحی از روی خط کمره. از روی خط کمر از سمت پهلوها اولین برشم رو وصل میکنم به مرکز پنس زیر سینه. حدوداً 5 سانتی متر بالاتر میرم، بسته به مدلم حدوداً 5 سانتی متر بالاتر میرم و این یکی رو وصل میکنم به نوک پنس کنفورم. حالا این پنس و این پنس بسته میشه، این 2 تا زل برش خورده میشن و در نهایت یک عوضمان بین این 2 تا برش ایجاد میشه. این رو اینجا میذارم و میچسبونم. اینجا فضا ایجاد شد. حالا برای این یکی میخوام اینجا فضا ایجاد بشه. این رو میذارم این زیر و پنس رو ببینید رو به بالا میبندم که اینجا فضا ایجاد بشه. الان 2 تا فضا اینجا ایجاد شد. کاغذ میچسبونم تا بتونم پهلوهای کار رو آرایش کنم. حالا میخوام پهلوها رو آرایش کنم. ببینید میام و این پنس ها رو به صورت موقت میبندم. خب حالا این گوشه رو اگر که پهلوی لباس احتیاج به آرایش کردن داره آرایشش میکنم و بعد قیچی میکنم اضافات رو. حالا اینها رو باز میکنم. گوشه های لباس باید به این صورت باشه. موقعی که میخواین برش بزنید و روی پارچه بندازین، باید این پهلوها به این صورت روی پارچه انداخته بشه. انتقال پنس بعدی که میخوام بهتون آموزش بدم این مدله که در قسمت جلو چین هایی به این صورت دیده میشه. این یعنی این که پنس ها به قسمت مرکز جلوی لباس انتقال داده شدن. این لباس یقش به صورت هفته، یک هفته بازه. البته شما میتونید این لباس رو یقش رو به صورت گرد هم
طراحی کنید یا به هر صورت دیگه. شما الگوسازی یقه ها رو توی آموزش جامعه یقه ها یاد گرفتین. لینک آموزش جامعه یقه ها رو پایین براتون قرار میدن، بالای صفحه هم نمایش داده میشه، میتونین اون آموزش رو ببینید. پس من میام یقه هفتم رو مثل تصویر از گوشه گردن یقه باز شده به اندازه 1 سانتی متر باز میکنم و یقه رو حالا تا هر جایی که خواستم بلندیش رو در نظر میگیرم. این یقه چون یقه بازیه احتیاج به پنس لقی داره. پنس لقی ها رو ببندین، قبلا آموزشش رو دیدین، یاد گرفتین این یقه ها رو. پنس لقی رو ببندین و به پنس سرشانه‌تون متصل کنین. برای این مدل شما باید پنس سرشانه رو سر جای خودش داشته باشین، نباید پنس سرشانه به پنس کنفور انتقال داده شده باشه. خب حالا کاری که میکنم اینه که میام و بلندی پنس ها رو یک مقدار کوتاه میکنم. خب حالا ممکنه سوال براتون پیش بیاد که ما چه زمانی بلندی پنس ها رو کوتاه میکنیم. توی مدلی که مدل قبلی که بهتون آموزش دادم، این دوتا پنسی که اینجا دارم یک فاصله بینشونه و هر دو از دو جای مختلف به سمت بالا رفتن. این نشون میده که یکیشون به پنس زیر سینه و یکیشون به پنس کنفور رسیده. خب حالا اگر قرار باشه پنس زیر سینه و پنس کنفور هر دوتا نوکشون به هم دیگه چسبیده باشه مثل همه الگوها، ببینید مثلا اینجا پنس کنفور و پنس زیر سینه به هم دیگه متصل شدن. اگر قرار باشه الگو رو به همین صورت استفاده کنیم، این طراحی رو نمیتونم داشته باشم. پس چه کار میکنم؟ میام یک فاصله بین نوک پنس سینه و پنس کنفورم میدم. اینجا هم به همین صورته، چون من میخوام چینهای زیادی این قسمت داشته باشم. اگر فقط نوک پنسم رو اینجا بذارم، در واقع یک دونه نوک پنس دارم اینجا و فقط از یک قسمت میتونم عوضمان بدم و عوضمانم عوضمان جالبی در نمیاد. من میخوام یک سری عوضمان، حداقل 3 تا عوضمان اینجا داشته باشم به 3 تا نقطه مختلف که در نهایت چینهایی که اینجا دارم ببینین به حالت عریض هستن، نقطه یک جا جمع نشدن. خب حالا میام و پنسم رو طولش رو 3 سانتی متر کم میکنم. از اینجا 3 سانتی متر میرم بالا، از اینجا هم 3 سانتی متر میام پایین و پنس سرشانه رو 3 سانتی متر کوتاه میکنم. پنس زیر سینه رو هم 3 سانتی متر کوتاه میکنم. خب حالا از نوک پنس سرشانه وصل میکنم به صورت مستقیم به روبرو. از نوک پنس زیر سینه هم همینطور. فاصله این دوتا رو هم نصف میکنم، وصل میکنم به پهلوی لباس. حالا ممکنه بالاتر، پایینتر یا دقیقاً روی خط کف حلقه باشه. حالا این یقه رو که دور ریز میکنم، این زل برش میخوره، این زل برش میخوره، این هم همینطور، این زل برش میخوره، پنس بسته میشه، این زل هم برش میخوره و این پنس بسته میشه. خب اولین قسمت رو عوضمان میدم، این زل رو روی این زل میذارم، اینجا یه عوضمانی ایجاد میشه. حالا بعد با این عوضمان کار دارم. یقه رو اضافاتش رو قیچی میکنم، این زل پنس سرشانه رو قیچی میکنم، این زل رو هم قیچی میکنم. حالا این پنس رو میبندم. ببینین به سمت بالا میبندم که اینجا عوضمان ایجاد بشه. اگر سرشانه نیاز به اصلاح شدن داشت اصلاحش میکنیم. حالا این خط وسط رو قیچی میکنم. حالا زیر این تکه کاغذ میچسبونم تا بتونم ادامه کارم رو انجام بدم. قسمت بالا که عوضمانش مقدارش ثابت و مشخصه. از اونجایی که قانون اینه که میزان عوضمان ها یک اندازه باشن، هر چقدر که اینجا عوضمان داشتیم اندازه میزنم، همون مقدار رو باید اینجا من داشته باشم. یعنی این لبه رو، این تکه باید بیاد اینجا قرار بگیره تا همین میزان روی تکه دوم من عوضمان داشته باشم. خب میرسیم به قسمت پایینی. قسمت پایینی عوضمانش خیلی کمتر از این هاست. پس باید چه کار کنم؟ باید بیام این برش رو ادامه بدم تا انتها، تا سمت پهلو، تا بتونم عوضمانم رو بیشتر بکنم.
پس اگر دیدین که عوضمان این میزان عوضمان بستگی داره به حجم پنس سرشانه. اگر دیدین که توی سایزهای بزرگ اینجا به خاطر اینکه حجم پنس سرشانه زیاده اینجا زیاد شد مجبور اینجا رو هم عوضمان زیادی بدین، پس مجبور این خط رو هم تا انتها ادامه بدین. حالا تکه پایینی رو هم 4 سانت بود به اندازه همون 4 سانتی که اینجا داشتم، اینجا هم میام و عوضمان میدم. خب حالا این گوشه رو، این قسمت جلو رو میخوام آرایش کنم. ببینید به صورت یک هلال این لبه ها رو به هم دیگه وصل میکنم و اضافات رو قیچی میکنم و در نهایت از اینجا تا اینجا رو به صورت چین سوزنی چین میدم و میدوزم. مدل بعدی که میخوام راجبش صحبت کنم به این صورته که یک فرم یوک مانندی بالای قسمت سرشانه داره و در زیر اون به صورت سرتاسر یک سری چین ها دیده میشه که نشون دهنده یک انتقال پنسه. یقه هفته بازه که اینجا تمرکز ما روی آموزش یقه نیست و فقط میخوایم راجع به انتقال پنس صحبت بکنیم. خب شما یقه به هر صورتی که بود یقتون رو طراحی میکنید. اگر احتیاج به گرفتن پنس لقی داشت پنس لقیش رو میبندین. این یوک نشون میده که از حدودای وسطای حلقه طراحی شده. شما میتونید وسط حلقه رو پیدا کنید یا به اندازه 10 تا 12 سانتی متر پایین بیاید و به فرم هلال به گوشه سرشانه وصلش کنید. خب حالا چون این چین ها سرتاسری هستن، پس من باید سرتاسر این هلال رو، یوک رو اندازه بزنم و به تعداد مساوی تقسیم بکنم. پس به فاصله های مساوی تقسیم شد. حالا باید پنس زیر سینه رو ببندم، پنس کنفور رو هم ببندم، این خطوط رو هم قیچی کنم، این برش رو هم بزنم تا بتونم انتقال پنسم رو انجام بدم. خب این تکه که جدا شد، تکه یوک بالا جدا شد. خب حالا این پنس رو میبندم به این صورت. پنس زیر سینه رو هم میبندم. این خطوط همه باز شدن، قیچی شدن. ببینید این رو که ببندم، پهلو رو بعد آرایشش میکنم، درستش میکنم. حالا یه تیکه کاغذ این زیر میذارم تا بتونم فضایی که اینجا ایجاد شده رو به طور مساوی بین قسمت رو تقسیم کنم. موقعی که دارین این عوضمان ها رو تنظیم میکنین حواستون باشه خط مرکزی جلوی لباستون رو آسیب نزنید. یعنی این تکه رو نچرخونین که خط مرکز جلوی لباستون کج بشه. حالا میخوام چین بدم. اگر که خواستم پیلی بدم که پیلی ها رو میبندم و وقتی پیلی ها رو روی الگو بستم میام اضافاتش رو قیچی میکنم. اما اگر خواستم چین بدم اینجا رو از انتهای این نقطه وصل میکنم به انتهای اینجا، از اینجا به اینجا و به اینجا به صورت یک فرم هلال این رو وصل میکنید و از اضافات بالاش دیگه صرف نظر میکنید و دورریز میکنید و این فاصله رو چین سوزنی میکنین. چین که دادین باید هم اندازه این لبه منحنی بشه، هم اندازه این قسمت بشه و بعد به هم دیگه میدوزید. مدل بعدی به این صورت طراحی شده که یقه به صورت یقه هفته گرده، یقه بلنده و اینجا برش های جناقی دارین که چین های اینجا دیده میشه، اما این برش های جناقی تا پهلو نیستن، تا حدودای مرکز سینه هستن. اولین کاری که میکنم میام یقم رو طراحی میکنم. از گوشه گردن حدود 1 سانتی متر یقه رو باز میکنم و وصلش میکنم تا حدودای خط راهنما. ببینین یقه بازیه تا نزدیکای خط کف حلقه این یقه رو ما داریم. حالا به صورت یقه 7 یا یقه 7 گرد طراحیش رو انجام میدین. پنس های لقیش رو میبندین و به پنس سرشانه منتقل میکنین. توی این مدل هم ما پنس سرشانه رو به پنس کنفور منتقل نمیکنیم. پنسمون رو به صورت پنس سرشانه داریم. حالا میام و باید این خطی رو که با قرمز مشخص میکنم، این خط رو برش میزنم تا بتونم پنس زیر سینه رو ببندم و بعد بتونم این قسمت جناقی رو طراحی کنم.
پس این خط رو برش میزنم. حالا این پنس رو میبندم، پنس زیر سینه رو میبندم. و میام برش جناقیمو طراحی میکنم. برش جناقی حدوداً اگر که بخواین انتهاشو در نظر بگیرین حدود 8 تا 9 سانتی متر پایین تر از خط مرکز سینه است. پس از خط مرکز سینه به اندازه 8 تا 9 سانتی متر پایین میام و به پهلو به صورت فرم هلال وصل میکنم. ببینید این قسمت هایی که چین داره نشون میده که انتقال پنس تو این قسمت ها اتفاق افتاده. گفتیم هر جایی که شما چین یا پیلی دیدین یعنی اون قسمت های انتقال پنس اتفاق افتاده. چون چین ها به صورت یک دست و منظم هستن یعنی این هلالی که اینجا هست و ببینید تا پهلو هم نیامده، ما اینجا تا پهلو امتدادش ندادیم. میام به قسمت های مساوی تقسیمش میکنم و این نقاط رو وصل میکنم به مرکز سینه. حالا باید این برش ها رو قیچی بکنم، یقه رو هم که خالی میکنم، این پنس رو میبندم تا بتونم اینجا انتقال پنس داشته باشم. ببینید این هلال برش خورد تا اینجا، هلال رو جدا نمی کنیم یعنی خط زیریش رو برش نمیزنیم. این زل برش خورد، این زل، این زل و این زل هم برش خورد. حالا من میتونم این رو ببندم، پنس بزرگ سرشانه رو میبندم. سرشانه اگر احتیاج به اصلاح شدن داره اصلاحش میکنم. حالا باید به این تکه ها من عوضمان بدم. ببینید قسمت اول رو اگر بخوام عوضمان بدم اینجا رو ببینید هیچ فضایی این زیر برای زاپاس دوختم باقی نمیمونه، چون اینا در نهایت این قسمت چینکش میشه به قسمت پایینی دوخته میشه. این تکه جدا نیست. ببینید اینجا شما دیگه برشی نمیبینید. پس ببینید این قسمت اول رو نمیتونم عوضمان بدم، برش میگردونم سر جای خودش. من فقط برش زدم که شما دلیلش رو متوجه بشین که چرا این سر جای خودش باید بمونه. این سر جای خودش میمونه. حالا این قسمت ها رو شروع میکنم عوضمان دادن. تیکه کاغذ این زیر میچسبونم و این فاصله‌ای که هست رو به صورت مساوی بین این تکه ها تقسیم میکنم. حالا اگر اومدین عوضمان دادین و دیدین این تکه دوم هم اینجا زاپاس دوختی نداره، ببینید الان اینجا من زاپاس دوختی ندارم، حتی شده به اندازه نیم سانت باید اینجا زاپاس باشه. اگر نبود شما این پنس رو یک مقدار جمع ترش بکنید، یعنی یک مقدار این پنس رو بیشترش کنید. پس اگر که اینجا زاپاس دوخت نداشتین، ببینید من این پنس رو میام یه مقدار جمع ترش میکنم. حالا هر چقدر اینجا شما جمع تر کردین، مثلا نیم سانت اینجا اومدین پنستون رو جمع تر کردین، از اینجا نیم سانت اضافه تر میکنید به پهلوی لباستون که لباستون تنگ نشه و پهلو رو مجدد آرایشش میکنید. خب حالا این قسمت الان زاپاس دوختم داره، اینا رو قشنگ به فاصله های مساوی تقسیم میکنم و فیکسش میکنم به این صورت و در نهایت میام به صورت یه هلال منظم و مرتب اینها رو آرایش میکنم. از این قسمت تا این قسمت باید چین سوزنی بشه، چینکش بشه و وصل بشه، دوخته بشه به قسمت پایین. و حتما هم توجه کنید که ببینید اینجا باید زاپاس دوخت داشته باشید. انتقال پنس بعدی این مدله که به صورت چپ و راستی طراحی شده و از قسمت پهلو به مرکز سینه اینجا شما یه برش میبینید و این برش ها چین خورده. گفتیم هر برشی که به مرکز سینه باشه نشون دهنده انتقال پنسه. خب یقه رو به صورت 7 اینجا ما داریم، میتونه یقه به صورت گرد یا هر مدل دیگه ای باشه. موقع الگو سازی چون که به صورت غیر قرینه و نامتقارن این الگو، حتما باید الگوتون رو به صورت کامل داشته باشین. پس من الگوی قسمت جلو رو به صورت کامل روی کاغذ کشیدم. حالا اول باید موقتا این پنس ها رو ببندم. میام از وسط حلقه یه علامت میزنم، این علامت رو وصل میکنم به مرکز سینه.
اینجا هم وسط حلقه رو پیدا میکنم، وصل میکنم به مرکز سینه. این پنس و این پنس ها رو میبندم و موقتا و فرمالیته منتقل میکنم به این پنس. بعد که انتقال مدل سازی ما انجام دادم این پنس ها رو باز میکنم. خب اول این پنس رو میبندم، منتقل شد به پنس زیر سینه. حالا پنس زیر سینه رو میبندم، پنس زیر سینه منتقل شد به این خطی که اینجا داشتم. این به صورت موقته. این سمت هم به همین ترتیب. اول پنس زیر سینه بسته میشه، بعد پنس کنفور بسته میشه و منتقل شد به اون خط قرمز رنگی که این بالا کشیده بودم. خب حالا میاییم و یقه هفتمون رو طراحی میکنیم. هر چقدر که خواستیم یقه رو از گوشه گردن داخل میشیم، باز میکنیم و به این قسمت ببینید اینجا خط پنسمون بود که ما پنس رو بستیم و منتقلش کردیم به پنس کنفورمون. از گوشه گردن هر چقدر که خواستین یقه رو باز میکنین و این دو تا نقطه رو به همدیگه وصل میکنین. خب ببینید اینجا میشه بازی یقه هفت شما. بازی یقه هفت شما توی این مدل بستگی داره به مقداری که گوشه گردن رو باز میکنید و به سایزتون که به این گوشه وصل میشه. یعنی دیگه شما به دل بخوای خودتون نمیتونید بازی یقه رو هر چقدر که خواستید در نظر بگیرید، چون این خطی که میکشین در نهایت باید یک خط صاف باشه. حتما باید لقوی یقه گرفته بشه و به این پنس ها، به این قسمت ها منتقل بشه. خب حالا این پهلو رو اندازه میزنم، نصفش رو به دست میارم. روی این یکی علامت پنسی که اینجا داشتم، ضلع پنسی که داشتم و بستم، از مرکز سینه به اندازه 3 الی 4 سانتی متر پایین میام، یه علامت میزنم. از خط مرکز جلو هم به اندازه 2 سانتی متر بیام داخل و یک علامت میزنم و این علامت ها رو به همدیگه وصل میکنم. از این گوشه به اندازه مجدد 3 تا 4 سانتی متر میام، علامت میزنم و این دو تا نقطه رو به همدیگه وصل میکنم. این قسمت پایین میشه یک تکه، همین تکه‌ای که اینجا قرار داره. حالا باید این قسمت رو برش بزنم، جدا بکنم. قسمت پایین به این صورت شد. سمت راست رو کلا احتیاجی ندارم، دور ریز میشه. حالا این پنس رو، دنباله پنس هم اینجا بود، ببینید این پنسی بود که بستم. این دنبالش رو اینجا باز میکنم، به این صورت و این پنس ببینید باز شد و پنسی که خطی که بالا کشیده بودم به عنوان یک پنس فرضی بسته شد. ببینید این فضایی که اینجا شد کمک میکنه که این چین ها ایجاد بشه، اما این فضا خیلی کمه. برای اینکه این فضا رو بیشتر بکنم این مابقی این تکه‌ای که اینجا هست رو نصف میکنم و وصل میکنم به قسمت وسط حلقه. حالا این رو برش میزنم. اینجا اگر پهلوی الگوتون احتیاج به آرایش کردن داشت حتما آرایشش رو انجام بدید. یه تکه کاغذ میچسبونم و هر مقداری که این لبه پایین عوضمان داره همون مقدار رو هم اینجا شما عوضمان بدید. الان این قسمت عوضمانش با این قسمت یک اندازه است و در نهایت این تکه رو به این صورت پایینش رو به صورت فرم هلال ملایم آرایش کنید. به این ترتیب الگوها روی دلای باز پارچه میافتن. حواستون به خط راستا باشه. این خط مرکز خط راستا بود، این رو حتما باید رو الگوهاتون حواستون بهش باشه. طبق خط راستا به این صورت روی پارچه میندازین و زاپاس میذارید و دوخت میکنید و از هر کدوم یک بار روی دلای باز پارچه میندازین و این قسمت سر تا سر از این قسمت تا این قسمت به صورت چین سوزنی و چین کش میشه. مدل بعدی این مدل که یک انتقال پنس بسیار زیباست، برش هایی رو داره که حتی شما میتونین لابلای این برش ها تور یا حالا خرج کار هم کار بکنید که خیلی مدل زیبایی. من مدلش رو توی پینترست زیاد دیدم، گفتم که انتقال پنسش رو به شما آموزش بدم. خب باز هم چون مدل یک مدل غیر قرینه است، شما حتما باید
الگوتون رو به صورت کامل داشته باشین. یه تحلیل بکنیم روی الگو. ببینید برش یا در واقع همون پنس از قسمت مرکز حلقه شروع شده اومده تا مرکز سینه سمت مقابلش و اینجا از پهلو از روی خط کمر شروع شده اومده روی مرکز سینه سمت مقابل. پس کاری که میکنم اینه که در سمت راست، ببینید اینجا سمت راست، در سمت راست میام وسط مرکز حلقه رو پیدا میکنم و وصلش میکنم با یک هلال ملایم به مرکز سینه سمت مقابل. از پیستول کمک میگیرم و این دوتا علامت رو به هم دیگه وصل میکنم. حالا این یکی مرکز سینه باید وصل بشه به سر این پنس. ببینید پنس ما دوتا سر داره، به ضلع این پنس و این رو هم به این صورت با پیستول به هم دیگه وصل میکنم. حالا این خطهای قرمز رو برش میزنم، این پنس ها رو هم میبندم. خطوط برش خورده شد، این پنس رو میبندم، این پنس رو هم میبندم، برای این پنس هم همینطور. این پنس برش خورده شد، این پنس و پنس کنفور بسته میشه. ببینید به این صورت در میاد و دیگه شما اینجا چین ندارین. این برش ها رو که ایجاد کردین زاپاس روی یک لایه پارچه میندازین و زاپاس 1 سانت میذارین و این دوختا رو انجام میدین و ما بین دوختا هم میتونید خرج کار یا تورهای تزیینی کار کنید. مدل بعدی که میخوام انتقال پنسش رو بهتون توضیح بدم این مدله که یک برش خیلی جذاب داره. میتونه دو تکه برش ها از جنس از رنگ های متفاوت باشه، مثلا یکیش ساده باشه، یکیش سوزندوزی باشه و خیلی میتونه تنوع دوخت شما رو بالا ببره. خب ببینید یه تحلیل با هم دیگه داشته باشیم. از قسمت مرکز سینه یه برش، از قسمت مرکز خط مرکز جلو یه برش داریم به مرکز سینه. این دوتا برش بین مرکزهای سینه هستن و باز از مرکز سینه اومده به سمت کمر و پایین لباس. خب باز هم باید الگومون رو به صورت الگوی کامل داشته باشیم چون مدلمون به صورت غیر قرینه است. از خط مرکز جلوی لباس جلوی الگو به مرکز سینه وصل میکنم. دوتا مرکز سینه رو به هم دیگه وصل میکنم و از مرکز سینه دوباره وصل میکنم به خط مرکز جلوی لباس. الگو سازی خیلی ساده ای داره و خیلی هم در عین حال زیباست. خب این دوتا تکیه الگو باید از همدیگه جدا بشن. ببینید این میشه یک پنل، این هم میشه یک پنل، دوتا پنل مجزا هستن. پس شروع میکنم این خط و این خطوط رو قیچی میکنم. ببینید این دوتا پنل از همدیگه جدا شدن. جلوی شماره مثلا 1، اینجا جلوی شماره 2. خب حالا پنس ها رو باید ببندم. اگر پهلوها نیاز به آرایش کردن دارن آرایششون میکنیم و این دوتا پنل هر کدوم جداگونه روی یک لایه باز پارچه میافتن و دوخت میزنیم. ببینید ما اینجا دیگه فضایی رو به عنوان عوضمان اضافه نکردیم، فقط برش داریم. زمانی عوضمان میدیم که توی الگومون چین داشته باشیم، اینجا فقط برش داریم. و اما آخرین انتقال پنسی که میخوام راجع بهش باهاتون صحبت کنم این مدل انتقال پنسه که لباس شما رو به 3 تکه تبدیل میکنه و از قسمت بالا، وسط و پایین که میتونید این پنل پایین رو
باز از یک طرح دیگه انتخاب بکنین که باز این هم جذابیت خیلی زیادی به لباس شما میده. خب حالا از کجا متوجه بشم که این برش ها نتیجه انتقال پنس، یک برش معمولی نیست؟ ببینین اگر الگوی بدون پنس باشه خب یک برش معمولیه، اما اگر الگو پنس دار باشه شما اینجا دیگه پنسی نمیبینید که دوخته شده باشه. یعنی اگر لباس حالت جست داشته باشه و شما پنسی رو روش نبینید متوجه میشین که اون پنس ها به این برش ها منتقل شدن. و ببینید اینجا این برش اینجا از مرکز سینه عبور کرده، اینجا این برش از مرکز سینه عبور کرده و گفتیم هر برشی که از مرکز سینه عبور کنه نتیجه یک انتقال پنسه. پس کاری که میکنم اینه که اول ببینید این برش اول بالای ما از قسمت حلقه آستین ایجاد شده. حلقه آستین رو اندازه میزنم، هر چقدر که بود نصفش میکنم، نصفش رو به دست میارم. سمت مقابل هم ببینید باز حلقه آستین داریم، حلقه آستین این سمت رو هم نصف میکنم و هر دو تا علامت رو به مرکز سینه سمت چپ وصل میکنم به این صورت. خب برش دوم اینجا قرار داره. شما باقی مانده حلقه آستین رو هر چقدر که بود اندازه بزنید، نصفش رو پیدا کنید، نصفش رو وصل کنید به مرکز سینه سمت خودش. حالا قبل از اینکه ادامه این خط رو بخوام بکشم، ببینید یک خط صافه، ادامه این خط رو بکشم باید این پنس ها رو ببندم تا بتونم ادامه کارم رو انجام بدم. خب ببین اولین کاری که میکنم تکه بالا رو این برش و این برش رو میزنم و تکه بالا رو کلا جدا میکنم. این از تکه بالا. حالا برای تکه پایین اولین پنس رو میبندم، پنس زیر سینه رو میبندم، بعد پنس کنفور رو میبندم. این سمت هم اول پنس زیر سینه رو میبندم. به جهت بستن نگاه کنید، دارم میام به این سمت چون میخوام اینجا فضا، این سمت فضا ایجاد بشه. به جهت بستن پنساتون خیلی دقت کنید، ببینید کجا میخواد فضا ایجاد بشه، در همون جهت باید ببندید. این رو هم اینجا میبندم به این صورت. حالا از این قسمت پهلو به اندازه 2 الی 3 سانتی متر، پس از اینجا به اندازه 2 الی 3 سانتی متر، حالا بستگی به مدلتون داره، میتونه خود گوشه پهلو باشه، میتونه بالاتر باشه، میام و وصلش میکنم به این علامتی که اینجا داشتم و کلا این خط جدید قرمز رنگ رو برش میزنم. که الگوی ما در نهایت به این صورت میشه. اینجا اگه شماره 1 باشه 2 و 3، اینجا شماره 1، شماره 2 و شماره 3 که الگوها رو روی یک لایه پارچه میندازین و برش میزنید. و توی این مدل ما فقط باز هم ببینین برش داریم، هیچ عوضمانی نمیدیم به خاطر اینکه هیچ چینی یا هیچ پیلی دیده نمیشه. خب این از مبحث انتقال پنس ها، یک مبحث بسیار مفصل که باز هم مدل های مختلفی وجود داره، ولی من سعی کردم که مهمترین و پیچیده ترین مدل ها رو از ساده البته تا پیچیده بهتون آموزش بدم. مدل های لباسی که توی پینترست خیلی ترند هستن رو سعی کردم انتقال پنسش رو بهتون آموزش بدم. امیدوارم که این آموزش هم مثل سایر آموزش ها براتون مفید بوده باشه. مبحث انتقال پنس ها همونطور که ابتدای ویدیو گفتم از اصلی ترین و پایه ترین مباحث نازک دوزیه که شما برای اینکه بتونید مدل سازی انواع لباس ها رو داشته باشین باید انتقال پنس ها رو به خوبی بلد باشین. امیدوارم که از این آموزش هم مثل سایر آموزش ها حمایت بکنید و اگر براتون مفید بوده این ویدیو رو هایپ بکنید تا در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره. بهتون توصیه میکنم در کنار این ویدیو جامعه برش ها و ویدیو جامعه یقه های تخت رو که بالای تصویر بهتون نمایش داده میشه رو حتما ببینید، نکته برداری بکنید چون از مباحث بسیار مهم و اساسی دوره نازک دوز هستن.